طرف پانچه که ما گرفته بودیم انقدر گازوئیلی زده بودن که دیگه اصلا این تمام دستشوامون زندگیمون همه زمان گازوئیلی شد. دیگه چاره‌ای نداشتیم جز اینکه با تاید و ریکا شستیم. آهن شستیم. دیگه بگیشو کن دیگه. ما وقتی بر پانچ کردیم انقدر گازوئیلی شدیم براشون بشوریم. حالا این شستشوی اینم نگران نباشید. موقع اونایی که دوستانی که می‌خوان کار بکنن اتفاق خاصی نمیاد. نه زنگ می‌زنه نه چیزی. نهایتاً یا شاید حالا یه زردآبی روش بخواد بیاد یه زنگ زدی خیلی ریزی بیاد تو رنگی بکنیم از بین میره. الان خیلی بهتر شد. بازم اونجوری که باید میشد دلمون می‌خواست نشد ولی خیلی اوضاع بهتر شد. دیگه حداقل دیگه چرب نیست. واقعا نمی‌تونیم با دست بلندش کنیم. دستم سور می‌خورد. دست شما خیس شد. حالا بریم. توش نمی‌دونم چند تا